دوره‌ای بکنیم از دفتر ششم، به خصوص این داستان‌های آخر که سه شاهزاده هستن. منتها اینطوری اومد که اصلا ببینیم که در مورد اختیار تو دفتر ششم مولانا اصلا چی میگه و این چطوری ربط میکنه. اگه یادتون باشه توی دفتر پنجم یک چند صد خط مولانا در مورد جبر و اختیار صحبت میکنه و تیترش هم اینه که مباحثه کافر جبری و با مسلمان سنیه، همچین چیزی که چند صد خطه و سعی میکنه دیگه فکر کنم دیگه اون آخرین بحث، چند بار در طول مثنوی این صحبت رو میکنه و دیگه اون آخرین جاییه که واقعا اونو باز میکنه و آخرش هم میگه ببین حالا تو که فهمیدی جبر و اختیار باید درک کنی که اینا دوتا نیستن، واقعا یکی هن و وحدت اینا رو تو بیای درک بکنی و اگه درک بکنی بیا و این اختیار خودت رو به اختیار آفرین تسلیم بکن، تقدیم کن به حضرت حق. و این از دفتر پنجم: جهد کن که از جام حق یابی نوی، بی خود و بی اختیار آنگه شوی. آنگه آن می را بود کل اختیار، تو شوی معذور مطلق مستوار. هرچه گویی گفته می باشدان، هرچه روبی رفته می باشدان. کی کند آن مست جز عدل و ثواب، که ز جام حق کشیده است او شراب. و اینو قشنگ میگه که شما باید اینو واگذار بکنید به سالک. حالا در دفتر ششم هر کسی که در مورد دفتر ششم صحبت میکنه این چند تا بیت واقعا باید بیاره، چون خیلی معتقدن یک کتاب هفتمی هم هست، واقعا نیست. میگه پیشکش میارمد ای معنوی، قسم سادس در تمام مسنوی. شش جهت را نور ده زین شش صحف، که یطوف و حولهی من لم یطف. عشق را با 5 و با 6 کار نیست، مقصد او جز که جذب یار نیست. بو که فیما بعد دستوری رسد، رازهای گفتنی گفته شود. با بیانی که بود نزدیکتر زین کنایات دقیق مستتر. حالا مولانا نه تنها میگه که شما اختیار بذارید کنار، ببینید خودش هم چطوری میگه این حرفو، علاوه بر این که واقعا این بنچمارک دفتر ششم میگه که بیاید، نمیگه من میخواهم رازهایو بگویم، اون بیت نه من داره، نه میخواهم داره، نه بگویم داره. میگه که بو که فیما بعد دستوری رسد، رازهای گفتنی گفته شود. یعنی واقعا این داره از یه جای دیگه میاد، خودش هیچ اختیاری نداره و این کاملا برای استریمینگ دیگه، استریمینگ هستش رو این میاد. حالا بلافاصله، تقریبا بلافاصله در اوایل دفاتر ششم این مناجات رو میاره که بسیار زیباست و من میخونم تیترشو: مناجات و پناه جستن به حق از فتنه اختیار. یعنی اختیار فتنه است واقعا، و از فتنه اسباب اختیار، که سماوات و ارضین از اختیار و از اسباب اختیار شکوهیدند و ترسیدند و خلقت آدمی موله افتاد بر طلب اختیار و اسباب اختیار خیش، چنان که بیمار باشد خود را اختیار کم بیند، صحت خواهد که سبب اختیار است تا اختیارش بیفزاید، و منصب خواهد تا اختیارش بیفزاید، و محبت قهر حق در امم ماضیه فرط اختیار و اسباب اختیار بوده است، هرگز فرعون بینوا کسی ندیده است. و مناجات رو اینطوری، این بخش چهارم از 140 بخش تو این کتاب، که اولا این جزر و مد از تو رسید، ورنه ساکن بود این بحره مجید. هم از آنجا که این تردد دادیم، بی تردد کن مرا هم از کرم. تا به کی این ابتلا یا رب مکن، مذهبی یم بخش و 10 مذهب مکن.
هشتریم لاغری و پشت ریش ز اختیار همچو پالان شکل خیش. بفکن از من حمل ناهموار را تا ببینم روضه ابرار را. همچو آن اصحاب کهف از باغ جود میچرم ایقاد نی بل هم رقود. خفته باشم بر یمین یا بر یسار بر نگردم جز چو گو بی اختیار. هم به تقلیب تو تا ذات الیمین یا سوی ذات الشمال ای رب دین. و این سه تا بیت آخر خیلی سنخیت داره با همین که این سه تا بیت، این دو تا بیت دوباره همین اواخر کتاب ششم هم میگه و میگه خدای منو از این اختیار خودم نجات بده و سالک رو تشویق میکنه که این اختیار خودت رو بیار اصلا تقدیم کن به حضرت حق. بعد اینطوری ادامه میده که تمام جهانیان اصلا بیزارن از اختیار خودشون ولی خودشون حواسشون نیست. جمله عالم ز اختیار و هست خود میگریزد در سر سرمست خود. تا دمی از هوشیاری وارهند ننگ خمر و زند بر خود می نهند. جمله دانسته که این هستی فخ است، فکر و ذکر اختیاری دوزخ است. می گریزند از خودی در بی خودی یا به مستی یا به شغل ای مهتدی. لیس للجن ولا الانسان ان ينفذوا من حبس اقطار الزمن. لا نفوذ الا بسلطان الهدى من تجاویف السماوات العلا. لا هدى الا بسلطان یقا من هراس الشهب روح المتقا. هیچ کس را تا نگردد او فنا نیست ره در بارگاه کبریا. و باز دوباره این سه تا بیت رو دوباره در آخر کتاب ششم این سه تا بیت عربی رو میگه که از سوره الرحمن هستش، میگه که شما نفوذی پیدا نمی کنید به اقطار سماوات مگر به سلطان هدایت از طرف من. بعد همینطوری که مثنوی میره جلو برعکس این رو هم میگه. در همون 1/3 کتاب داستانی میاره که داستان حکایت یک رنجوره که طبیب در او امید صحت نمیبینه و این میره پیش طبیب بسیار حاذقه، بهش میگه هر کاری اختیار کن، هر کاری دلت خواست بکن. و اگه یادتون باشه بعد یک صوفی و یک قاضی هم در این داستان میان که این به صوفی سیلی میزنه، به قاضی هم حتی بعدش این بیمار سیلی میزنه. بعد که دکتره میگه نبض او بگرفت و واقف شد زحال که امید صحت او بود محال. گفت هرچه دل بخواهد آن بکن تا رود از جسمت این رنج کهن. هرچه خواهد خاطر تو وامگیر تا نگردد صبر و پرهیزت زهیر. صبر و پرهیز این مرض را دان زیان هرچه خواهد دل در آرش در میان. حالا میگه که این سرنوشت کیه؟ این چون این رنجور را گفته ای امو حق تعالی اعملو ما شئتمو. میگه هر کاری که دلتون خواست بکنید به این مریضی که اختیار خودش رو گذاشته جلو و با این پیش میره. بعد موقعی که حرف این سیلی زدن رو میاره میگه که ای هوا را طب خود پنداشته بر ضعیفان صف را بگماشته. بر تو خندیدان که گفتد این دواست اوست که آدم را به گندم رهنماست. که خورید این دانه ای دو مستعین بهر دارو تا تکونا خالدین. که اون شیطان اون تو داستان میگه سوره بقره میگه که بیاید از این درخت بخورید تا اینکه جاودان بشید. اصلا اوش لغزانید و او را زد قفا آن قفا واگشت و گشت این را جزا. واقعا این به جزای شیطان تبدیل شد. میگه این
ببین باری که هر کش عقل هست روز و شب در جستجوی نیست هست. میگه شما باید برید نیست رو و بی اختیاری رو جستجو کنید. در گدایی طالب جودی که نیست، بر دکانها طالب سودی که نیست. میگه در فی‌الواقع شما خودت نمیدونید ولی همه ما به دنبال غیب هستیم، به دنبال نیستی هستیم. مثلا گدایی طالب جودیه که هنوز به دستش نیومده، یا کسی که دکان داره بر دکان طالب سودیه که هنوز به دستش نیومده. در واقع همتون شما طالب غیبید ولی نمیدونید. پس حالا این به قول انگلیسی cut the middleman، برو اصلا به غیب. حالا اینو میگیم. همینطوری که مثنوی میره جلو، این داستان گنجنامه رو که به وضوح اینو بیان میکنه که حتی در انجام دستور صریح خدا نیز شما نباید اختیار از خودتون نشون بدید. و این قصه آن گنجنامه که پهلوی قبه نهاده بودند و بهش میگه روی به قبله کن و تیر در کمان نه و بیانداز آنجا که افتد گنج است. و بعد این تیر رو شروع میکنه با زور، هی میندازه، هی زورش رو بیشتر میکنه، جاهای مختلف میفته، میره میکنه، هیچ گنجی پیدا نمیکنه. شاه ازش میگیره، بهش پس میده. ماجراهای بسیاری این به سرش میاد و ناامید میشه از یافتن این گنج، ناامید میشه. بعد در آخر داستان این چند تا بیت رو میاره. قول حق را هم ز حق تفسیر جو، هین مگو ژاژ از گمان ای سخت رو. آن گره کوزد همو بگشایدش، مهره کو انداخت او بربایدش. اندرین بود او که الهام آمدش، کشف شد این مشکلات از ایزدش. کو بگفتد در کمان تیری بنه، کی بگفتندد که اندر کش تو زه. او نگفتد که کمان را سخت کش، در کمان نه گفت او نه پر کنش. از فضولی تو کمان افراشتی، صنعت قواصه ای برداشتی. ترک این سخت کمانی رو بگو، در کمان نه تیر و پریدن مجو. چون بیفتد برکن آنجا می طلب، زور بگذار و بزاری جو ذهب. آنچه حق است اقرب از حبل الورید، تو فکنده تیر فکرت را بعید. میگه که واقعا حق از رگ گردن به تو نزدیکتره، تو این با فکرت و با اختیارت این تیر رو گرفتی و میکشی و این رو گذاشتی تا به جای بعیدی بره، تا به جای بسیار دوری بره. داستان‌های دیگه داستان عهد گفتن بلال، داستان هلال بود که مریض شد. همه اینها بی اختیاری رو واقعا یکی از شاید مهمترین پیام‌های، شاید حتی مهمترین پیام دفتر ششم اینه که شما این اختیار خودت رو بیا تقدیم کن. ما اختیار به تو دادیم ولی بیا تقدیم حضرت حق کنینو. بعد اینجا میریم که یادتون باشه توی داستان عمادالملک توجه عمادالملک دقیقاً به اذن به هیچ چیز دیگه ای نیست و این داستان دیگه ایه که باز میاره دیدن خوارزمشاه در سیران در موکب خود اسبی بس نادر و تعلق دل شاه به حسن و چستی آن اسب و سرد کردن عمادالملک آن اسب را در دل شاه. و این داستان اینه که خوارزمشاه اسب یه امیر رو میبینه و میخواد غصب کنه این اسب رو از این امیر و امیر گریان میشه، داره ظلم میکنه به اون امیر در واقع و عمادالملک از این خبردار میشه و میاد تنها چیزی که به این شاه میگه
نمیگه داری ظلم میکنی، نمیگه داری این کارو میکنی. این براش میاد که چی بگه. تنها چیزی که براش میگه یه چیز بسیار بسیار پرتیه به نظر فکری. میگه که کله این اسب شبیه گاوه. همینو که میگه اصلا عشق این اسب در دل سلطان خوارزمشاه اصلا سرد میشه. و این الان این چند بیت حالت عمادالملک رو در اون بی اختیاری خودش که میخواد به خوارزمشاه نصیحت کنه بیان میکنه. این حالت عمادالملک رو که بچه ها هم گفتن اون مالک الملکه که حضرت حقه و این عماد ملک، این ستون این ملک هست. و آن عمادالملک گریان چشمال پیش سلطان در دوید آشفته حال. لب ببست و پیش سلطان ایستاد رازگویان با خدا رب العباد. ایستاده راز سلطان میشنید و اندرون اندیشه‌اش این میتنید که خدا گر آن جوان کج رفت راه که نشاید ساختن جست و پناه. بعد حالا حالت عمادالملک رو اینجا توضیح میده که این چه حالتی بوده. در عمادالملک این اندیشه ها گشته جوشان چون اسد در بیشه ها. ایستاده پیش سلطان ظاهرش در ریاض غیب جان طاهرش، یعنی جانش اصلا یه جای دیگه است. چون ملائک او به اقلیم الست هر دمی میشد به شرب تازه مست. اندرون سور و برون چون پرغمی در تن همچون لحد خوش عالمی. میگه با وجودی که تنش مثل گور بود جانش در خوش عالمی بود، پرسور بود. او در این حیرت بود و در انتظار تا چه پیدا آید از غیب و سرار. یعنی هیچ نه از فکر خودش استفاده ای کرد که این شاه رو نصیحت کنه، نه زور زد، فقط اونجا در حیرت وایساده و منتظره که ببینه که چه اتفاقی میفته، چی براش میاد. و این نهایت بی اختیاریه که مولانا اینجا باز هم میگه. و بریم دنبال اختیار در این داستان که داریم میخونیم. و این بسیار جالبه که من نگاه کردم که ببینم چطوری داره این اختیار رو در این داستان آن پادشاه و وصیت کردن او سپسر خویش رو میگه که برید ممالک رو بگردید اما به این قلعه الله الله نرید. همین حکایت این شاه. الله الله زان دژ ذات و صور دور باشید و بترسید از خطر. این شاه به شاهزادگان سسار شاهزاده میگه. حالا این چی رو داره میگه؟ میگه که شما میتونید برید، یعنی اختیار دارید که برید، اما اختیار رو به یه سبب دیگه ای داده. اینجا توی اون داستان قرآنی میگه به این درخت نزدیک نشدید، یعنی من اختیار رو به شما دادم، اگه بخواید میتونید بشید. منتها اگرم بشید باید به اذن من باشه. اینا بدون اذن رفتن و شیطان به اینها گفت، یعنی این شیطان درونی خودشون به اینا گفت و این بدون اذن رفتن. میگه حالا ما اختیار رو دادیم به شما، ولی اختیار رو به این سبب دادیم تا به هر سو که نگرد آن خوش عذار روی او را بیند و بی اختیار. یعنی ما اختیار رو برای این دادیم که شما وجه الله رو ببینید و بدون اختیار وجه الله رو ببینید. بهر دیده روشنان یزدان فرد شش جهت را مظهر آیات کرد. تا به هر حیوان و نامی که نگرند از ریاض حسن ربانی چرند. بهر این فرمود با آن اسپهو حیث ولدتم فثم وجهه. این از سوره بقره است، میگه هر جایی که شما نگاه کنید فقط شما وجه الله رو باید ببینید، هیچ چیز دیگه ای رو نباید ببینید. پس یعنی که از این داستان برمیاد ما اختیار به شما داریم تا مظاهر
و وجوه الله رو ببینید و این اختیارتون رو باز تقدیم بکنید. و بلافاصله میگه از قدح گر در آتش آبی بخورید، حتی در آتش، از قدح گر در آتش آبی خورید، در درون آب حق را ناظرید. آنکه عاشق نیست او در آب در صورت خود بیند. ای صاحب بصر، صورت عاشق چو فانی شد در او، پس در آب اکنون که را بیند بگو. میگه که شما حتی اگه صورت خودتون رو تو آب ببینید این کفره. باید وجه الله رو جابر انقدر این به این واقعا تأکید میکنه مولانا به بی اختیاری در این. همینطوری که داستان میره جلو این دو بیتو میاره: گر نمی گفتین سخن را آن پدر، ور نمی فرمود زان قلعه حذر، خود بدان قلعه نمی شد خیلشان، خود نمی افتاد آن سو میلشان. یعنی اینکه این شاه این حرف رو واقعا با نقشه قبلی گفت. این بهترین راهی بود که اینا رو بکشه به این قلعه. هر چیز دیگه ای میگفت اینا به این قلعه نمی رفتند. اما اینایی که میرن توی این قلعه به اذن شاه نمیرن، به اختیار خودشون میرن. حالا دوباره این رجوع میکنه به اول کتاب مثنوی، کتاب اول. حالت این شاهزادگان موقعی که میرن میگن باشه ما گوش میدیم به حرفت، و لیک استثناء و تسبیح خدا ز اعتماد خود بود از ایشان جدا. ذکر استثناء و حذف ملتوی گفته شد در ابتدای مثنوی. حالا این انشاءاللهی که اینجا میگه خیلی با اون انشاءالله دفتر اول فرق میکنه. اونجا میگه که تو اگر میخوای این کار بکنی باید بدونی که بدون رضای خدا نمیتونی بکنی. این کنیزک رو بدون رضای خدا تو نمیتونی شفا بدی. اما اینجا میگه که دیگه شما هیچ کاری بدون رضای خدا نمی‌کنید. ادامه میگه که ناشده واقف که نک بر پشت ما، رایز چستی است استادی نما، نیست سرگردانی ما زین لگام، جز تصریف سوار دوستکام. میگه که آگاه نبودن که به اصطلاح واسطه هر امری و مسلط بر هر امری این سوار دوستکام هست که حضرت حقی. و میگه اگر شما تسلیم نکنید فقط سبب تلخکامیتون میشه این اختیار. و چندین بیت میگه، من ستاشو اینجا نوشتم: تیر سوی راست پرانیده ای، سوی چپ رفته است تیرت دیده ای، سوی آهویی به صیدی تاختی، خویش را تو صید خوکی ساختی، در پی سودی دویده بهر کبس، نارسیده سود افتاده به حبس. داستان ادامه پیدا میکنه که چه خوب شد که ما این داستان برادر دوم رو واقعا امشب خوندیم. بارها این میگه که این سفر به چین باید، این سفر به چین رو باید اون هم بدون اختیار انجام بدید. این چند تا بیت رو میگه. حالا من که صورت از بی صورتی آید، صورت از بی صورت آید در وجود، همچنان که از آتشی زاده است دود، کمترین عیب مصور در خصال، چون پیاپی بینیش آید ملال. میگه شما از هر تصوری که داشته باشید خودتون این ازش متنفر میشید. اختیار انسانی اصلا تنفر میاره. صورت شهری که آنجا میروی ذوق بی صورت کشیدد. ای روی، شما داری میری یه شهری مسافرت میکنی دلخوشی، ولی
ذوق شما صورت نداره، این در دنیای بی صورت اومده. پس به معنی میروی تا لامکان که خوشی غیر مکان است و زمان. پس حقیقت حق بود معبود کل، که از پی ذوق است سیران سبل. اینم میگه این سیران سبلی که تو داری میکنی، این زندگی که داری میکنی، یا در این داستان به خصوص این به اصطلاح شما میرید ممالک چین رو ببینید، از پی ذوق برای اختیار خودتون نیست. یعنی سیر راستین انسان از اختیار سوی وحدت است. و بعدا میگه که این اختیار شما فقط حیله است که باید از این حیله اصلا بمیرید. ترک مکر خویشتن گیره امیر، پا بکش پیش عنایت خوش بمیر. این به قدر حیله محدود نیست، زین حیل تا تو نمیری سود نیست. بلافاصله بعد از این میان داستان دو برادر امرد و کوسه رو میاره که این برادرها یکیشون کوسه بوده، 3 تا ریش داشته. همین 3 تا ریشی که خدا بهش داده باعث نجاتش میشه. اما اونی که امرد بوده ریش اصلا هیچی نداشته و باعث میشد که این به اصطلاح به منجلابی بیفته و این سعی بسیاری میکرد، میگفت 30 خشت گذاشته بود روی، چقدر سعی کرد و تمامش بیهوده بود برای اینکه از اختیار خودش بود. اون کوسه 3 تا مو خدا بهش داده بود، کاش که میگفت که این 3 تا مو رو ما بده، مثلا نجات پیدا میکرد. بعد برمیگرده ذره ای سایه عنایت بهتر است از هزاران کوشش طاعت پرست. میگه حتی کوشش برای طاعت، اینجا دقیقاً میگه کوشش برای طاعت رو هم باید کنار بذاری در این مرحله. باز در اینجا صحبت صبر میکنه و صبر اینجا خیلی با صبر چند صد بیت پیش فرق میکنه. این صبر همون صبر عمادالملکی، صبریه که شما صبر میکنید تا اون چه که رضای خداست بیاد، نه اون چه که رضای خود منه. و این 3 تا شاهزاده با خودشون میگن که ما خیلی اسیر شدیم اینجا، بی خودی اسیر شدیم. جمله عالم را نشان داده به صبر، زان که صبر آمد چراغ و نور صدر. نوبت ما شد چه خیره سر شدیم، چون زنان زشت در چادر شدیم. بعد میگه چون قلاوزی صبرت پر شود، جان به اوج عرش و کرسی برشود. میگه دیگه امور تو به اوج عرش و کرسی میره اگه این صبر اینجا پیش بگیری. که صبر این هم سپردن اختیاره، همونطوری که عمادالملک در این 2 صفحه پیش اختیارش رو سپرده بود. بسیار فرق میکنه که صبر و مفتاح الفرج میگه در بیت آخر کتاب اول، میگه این خیلی فرق میکنه. این صبر یک لحظه ایه که من اختیار خودم رو باید کنار بگذارم. و درست پس از این یه پاراگرافی میگه که 4-5 تا بیت بیشتر نیست و در این برادران یک دفعه جهش عظیمی به وجود میاد. و با این بیت میگه صبر بگزیدند و صدیقین شدند، بعد از آن سوی بلاد چین شدند. یعنی تازه فهمیدن که سوی بلاد چین باید با این صبر و با بی اختیاری رفت. تازه حالا اینا رو که پیدا میکنن باز دوچار بلا میشن، همونطوری که دیدید. اولین حالا این نیست، نمیدونم حتی اینجا هست که برادر بزرگین صبرش رو از دست میده نهایتاً. بسیار اینا صبر میکنن، اصلا سخن نمیگن، عین شبیه اصحاب کهف شدن.
متان بزرگین گفت ای اخوان من ز انتظار آمد به لب این جان من، لاابالی گشتم صبرم نماند، مرا این صبر در آتش نشاند. برادر بزرگین میگه که میره و به اختیار نزد شاه میره و این واقعا این گناهشه که با اختیار، صحبتش هم شد، میره پیش شاه، به اذن خود شاه نمیره. پس برون جستو چو تیری از کمان، که مجال گفت کن بود آن زمان. آن در آمد مست پیش شاه چین، زود مستانه ببوسید و زمین. شاه را مکشوف یک حالشان، اول آخر غم و زلزالشان. میش مشغول است در مرعای خیش، لیک چوپان واقف است از حال میش. حالا این در برادر اول دوم این شاه قاصدن خودش رو به نادانی میدونه، میگه شما واسه چی اومدید؟ چرا اومدید؟ و حالا با این صحبت‌های زیادی میشه و این برادر بزرگین فوت میکنه. میگه که مدتی دندان کشان این میکشید، نارسیده عمر او آخر رسید، یعنی واقعا به یه چیزی نرسید. و بالاخره وقتی که میره، بالاخره با معنی عشق جفت میشه، منتها دیگه چند و چونش رو نمیگه. بعد برادر دومی میره. این برادر دوم هم من بسیار اینو خوندم، میاد به میگه که آمدن برادر میانین به جنازه برادر میاد، سر نمیگه که شاه گفت بیا سر جنازه برادره، این خودش میره دنبال سر جنازه برادر. و در تمام این داستان ها این سه تا برادر من خود منم، هر سه تاشون خود منم. اون اولیه که صبر نداشت اون رفت واقعا. حالا این میانیه یه چیز میانی در من میخواد بره سر جنازه اون. و کوچکین رنجور بود و آن مسد، بر جنازه آن بزرگ آمد فقط. شاه دیدش گفت قاصد کین کی است، که از آن بحر است و این هم ماهی است. دوباره شاه خودش رو به نادانی میزنه، قصدن میگه که این کیه. این برادر میانی باز هم این به اختیار خودش و نه به اذن شاه به نزد این شاه اومد. و یه نکته دیگه اینه که در این مسلک اصلا سر برادر بزرگ، جنازه برادر بزرگی نباید رفت، باید دنبال برادر کوچک رفت. یعنی همیشه این باید ما به دنبال اون چیزی باشیم که تعالی میده، نه به دنبال این جنازه گفته واقعا اینجا، ولی این کنایه از غبطه به روزگار پیش خودشه. یعنی من یعنی غبطه دارم میخورم به روزگار پیشم. و اینم باز یه چیزیه که نهایتاً به طغیان دچار میشه که امشب خوندیم. اندرون خیش استغنا بدید، گشت طغیانی ز استغنا پدید، که نه من هم شاه و هم شهزاده ام، چون عنان خود بدین شهداده ام. باز اونم دچار پشیمانی میشه و نهایتاً اونم فوت میکنه. حالا جالبیش اینه که مولانا در مورد برادر کوچک فقط یک بیت میگه و اون در آخر این داستانه. وان سوم کاهلترین هر سه بود، صورت و معنی به کلی او رو بود. اصلا این با عقل جور در نمیاد. اونی که کاهلترین بود صورت و معنی اون گرفت. منتها این سه بیت رو بعدش میاره که این برادر کوچک هیچ وقت به اختیار خودش نرفت و تمامش رو به اذن شاه داد. میگه عارفان از دو جهان کاهلترند، زان که بیش و دیار خدمت خرمن میبرند. یعنی بدون شخم زدن و اینا خرمنشون آماده است. کاهلی را کرده اندیشان سند، کار ایشان را چو یزدان میکند. کار یزدان را نمیبینند، آن می نیاسایند از کد
صبح و شام، یعنی دست از تلاش و سختی. کسایی که نمیبینن کار یزدان رو دائما در این تلاش و سختی هستند. و این داستان تموم میشه و در همینطوری که میبینید در تمام کل این کتاب این حکایت داره. حالا اینو تموم میکنیم دوباره با این مناجات. اولم این جزر اومد از تو رسید، ورنه ساکن بود این بحره مجید. هم از آنجا که این تردد دادیم، بی تردد کن مرا هم از کرم. تا بگین ابتلا یا رب مکن، مذهبیم بخش و ده مذهب مکن. اشتریم لاغری پشت ریش، ز اختیار همچو پالان شکل خویش. بفکن از من حمل ناهموار را، تا ببینم روزه ابرار.